از سپید دم تمدن مردم از دیدن رویدادهای نامربوط و توضیح ناپذیر خوشنود نبودند. آنان همواره مشتاق درک نظم نهفته جهان بودند. امروز ما همچنان آرزو داریم بدانیم که چرا اینجا هستیم و از کجا آمدیم. اشتیاق ژرف بشریت برای دانش توجیه کافی برای یک تلاش پیوسته است. هدف ما چیزی کمتر از توضیح کامل کیهانی که در آن زندگی می کنیم نیست. تبیین جهان قسمت 43. علم و فلسفه. علم چیست؟ 1. تجربه شیوه به دست آوردن و معیار علم. 2. تأکید علم بر بخش کمی واقعیات. 3. اتکای علم به فلسفه. علم چیست؟ علم چیست؟ اجازه بدیم که بحث رو از معرفت و دانش به معنای عامش شروع کنیم. میگن که دانش سیستمی است یا دستگاهی است از شناخت‌ها و شناسایی‌ها درباره طبیعت، اجتماع و اندیشه. معرفت چیه؟ باز هم میگن که معرفت، شناسایی یا دانش انعکاس واقعیت عینی است، همین واقعیت‌هایی که در مقابل اون هستند در ذهن انسان. به این انعکاس، به این تصویرگونه میگیم معرفت. به این ترتیب هرگاه ذهن ما عینی رو، واقعیت خارج از ذهنی رو به نحوی از آنها ادراک بکنه، شناسایی حاصل شده. بله، اولا هر تصویر و هر ادراک ذهنی که درستی است و تا محقق نشده، تا به اثبات نرسیده، نمیشه برش نام دانش و معرفت گذاشت. ثانیا، ما انواع و اقسام معرفت ها و معارف رو داریم. شناسایی های علمی هستند، شناسایی های فلسفی هستند، شناسایی های هنری، مذهبی و امثال. بنابراین حالا با آشنا شدن مختصر با مفهوم معرفت و دانش به معنای اعمش، به گسترده ترین معناش، میریم سر علم به معنای اخص، همون علمی که من باب تمیز، من باب تشخیص، مثلا میگیم علم و فلسفه، در قبالش مثلا کلمه فلسفه رو میکنم. خب میدونیم که انسان در برخوردش با دنیایی که اون رو احاطه کرده، از اونجایی که ذاتاً در مقابل این جهان خارجی بی تفاوت نیستیم، یعنی نمیگیریم جلوش همطوری بشینیم، این جهان رو برای ارضاء نیازهای خودمون تغییر میدیم، میکنیم، تصدیح میکنیم، کانال میزنیم، تونل میزنیم، این ساختمان رو برقرار میکنیم. این مجموعه تغییرات که برای ارضاء نیازهای مادی به عمل میاد، اسمش جریان تولید هست. در ضمن جریان ارضاء نیازهای مادی، در ضمن جریان تولید، ما شناخت و علم پیدا میکنیم از اشیاء و امور. منظور از این شناخت چیه؟
یعنی آگاهی پیدا میکنیم به قانونمندی های اشیاء و روابطشون با هم. مثلا آگاهی پیدا میکنیم به قانونمندی های الکتریسیته. بنابراین ما با اتکا به تجارب طولانی بشر موفق به شناخت اشیاء شدیم. آهن، آب، نیروی برق، حیوانات، جوامع مختلف، اون مقدار که شناخت پیدا کردیم. و روشنه که شناخت یک شی به ما قدرت تغییرش رو میده. به عبارت دیگه توان تسخیر نسبت بهش پیدا میکنیم تا اون رو در خدمت منافع خودمون به کار بگیریم. کما اینکه با شناختن بیماری ها و علل اون بیماری ها باشون مقابله میکنیم، به علاج اونها میپردازیم و سلامت خودمون رو تأمین میکنیم. تجربه، شیوه حصول و معیار علم. علم پنجره‌ای که قانونمندی‌ها و رازهای جهان را بر روی انسان می‌گشاید. رازهایی که پایه و معیارشان آزمایش و تجربه است. چه بسیار دانشمندانی بودند و هستند که با انگاره و تئوری قوانین جدیدی از پدیده‌های جهان را می‌یابند. اما تا زمانی که این انگاره ها از تور ریزبافت تجربه و آزمایش عبور نکردند، نمی‌توانند شناسنامه علم را دریافت کنند. پیر روسو، دانشمند فرانسوی، در کتاب تاریخ علوم می‌نویسد: خورشید با نظم کامل هر صبح طلوع و هر شب غروب می کند. ماه همواره مسیر معینی را می پیماید. طوفان می غرد و صاعقه آسا حمله می کند. خورشید گرفتگی شب کوتاهی ایجاد می کند. آتش می سوزاند. آب یخ می بندد. تیر و کمان می کشد. برخی از گیاهان بیماری ها را بهبود می بخشند و برخی دیگر کشنده هستند. با چنین مواد اولیه متفاوتی است که انسان در حال پیشرفت علم را به وجود می آورد. برای به وجود آمدن علم ابتدا باید پرسش هایی مطرح نمود. چرا آتش می سوزاند؟ چرا آب یخ می بندد؟ انسان پیش از تاریخ این مسائل را مطرح نمی کرد، چرا که برای ساختمان علم تجربه کردن لازم بود. ممکن است برخی ایراد بگیرند که کافی بود انسان به اطراف خود نگاه کند، زیرا طبیعت خود سرشار از تجربه است. برای نمونه، آیا بارش رگبار بهاری تجربه بیچون و چرایی نیست که ثابت کند ابرها از جنس آب هستند؟ اما برای انجام تجارب باید قرنها صبر کرد تا زمان گالیله فرا رسد. او نخستین کسی است که درباره علم فیزیک بعضی از تجارب واقعی را انجام داد. اما شیمی و زیست شناسی به صورت علمی خود باز هم مدتها بعد به وجود آمد. تازه ترین علوم که در قرن 20 به وجود آمدند آنهایی هستند که احتیاج به دقت و توجه کامل تجربه داشتند، مانند علوم مربوط به سلول‌های زنده یا دانش اتم. در طول تاریخ دانشمندان درباره شتاب پدیده‌ها، انگاره‌ها و تئوری‌های مختلفی پیشنهاد کرده بودند. اما تنها زمانی یک تئوری در رابطه با شتاب پیراهن علم برتن کرد که گالیله آن را به طور مادی آزمایش نمود. پروفسور استیون هافکینز میگوید: انگاره‌های ما درباره حرکت اجسام به زمان گالیله و نیوتن باز می‌گردد.
پیش از آن مردم ارسطو را باور داشتند که می گفت وضعیت طبیعی یک جسم حالت ایستایی است و تنها در صورتی حرکت می کند که نیرو به آن وارد آید. در نتیجه یک جسم سنگین باید سریعتر از یک جسم سبک فرو افتد. اما صدها بعد گالیله با انداختن وزنهایی از برج کج پیزا نشان داد که باور ارسطو نادرست است. اندازه‌گیری‌های گالیله روشن ساخت که بدون دخالت وزن، سرعت وزنها به طور یکسان افزایش می‌یابد. البته یک وزنه سربی سریعتر از یک پر فرود می‌آید، اما این فقط به علت مقاومت هواست. این آزمایش را کیهان نورد دیوید اسکات بر روی ماه که مقاومت هوا وجود ندارد انجام داد. او یک پر و یک وزنه سنگین را رها کرد. نتیجه این بود که وزنه و پر هر دو با هم به سطح ماه رسیدند. The feather happens to be appropriately a falcon feather for our falcon, and I'll drop the two of them here, and hopefully they'll hit the ground at the same time. How about that? That proves that Mr. Galileo was correct in his findings. این گونه با آزمایش قانون شتاب اتاقی را در ساختمان علم و دانش به دست آورد. بنابراین روشن می شود که محدوده علم مرزهای جهان حواس انسان است. حتی برخی علوم هستند که چشم غیر مسلح انسان توان دیدن و تجربه کردن مستقیم آنها را ندارد، اما شیوه های ویژه تجربی وجود دارد که امکان می دهند این گونه علوم خود را در برابر حواس انسان قرار دهند. بنابراین علم هیچگاه گامی فراتر از سرزمین عددها، فرمولها و اندازه ها یعنی کمیت ها نمی گذارد. ماکس پلانک دانشمند سرشناس فیزیک می گوید موضوع علوم دقیق اکتشاف جهان است. این همان تأثیراتی است که به وسیله اندامهای حسی مانند چشمها و گوشها به طور مستقیم از جهان خارج به ما میرسد. آنچه میبینیم و میشنویم و میبوییم معلوماتی مستقیم است که در برابر آن نمیتوان در شک و تردید ماند. پس مضمون تأثیرات حسی شالوده کاخ علوم دقیق است که بر آن نمیتوان تاخت. اگر عبارت جهان حواس بر مجموعه تأثیرات حسی ما دلالت داشته باشد، می توانیم بگوییم که اصل و منشأ علوم دقیق جهان حواس است و جهان حواس مصالح پایه های علوم دقیق به شمار می رود. خب میخوایم نتیجه بگیریم. قلمرو به علم در مرزهای حس محدود میشه. یعنی اون چیزی میتونه علمی تلقی بشه که به نحوی از آنها خودش رو در معرض حواس ما قرار میده. نتیجه چیزی رو که نشه تجربه کرد، نشه به ترتیبی حس کرد، به علم ارتباط نداره و در حوزه علم قرار نمیگیره. علم در موردش جز سکوت چاره نداره. مثلا اگر از علم بپرسیم بد چیه؟ بعد یک ارزشه، نمیشه تجربهش کرد. خوب نمیتونه جواب بده. برای چی زنده‌ام و چه راهی رو باید پیش بگیرم؟ علم میگه بده من تجربه بکنم. چه راهی رو در زندگی انتخاب بکنم؟ در مورد انتخاب علم سکوت میکنه. برای اینکه خوب و بد و اینکه چرا ما به این دنیا اومدیم، برای چی زنده هستیم، قابل شناخت تجربی نیست. دقیقا مثل هدف کسی که این پشت قدم میزنه. اینا در عهده فلسفه است. خلاصه کن، سوالاتی که با چگونه شروع میشه موضوع علم هستند.
زمین چگونه میچرخد، طفل چگونه به دنیا می آید، چگونه در هر مرحله بالاتر تکاملی آزادی زیادتر می شود مکانیزم‌هاش. کمان که دیدیم تفاوت موجودات و خون گرم و خون سرد. اما اگر به جای این چگونه ها چرا بگذاریم، دیگه جواب دادن به اونها کار علم نیست. پس شناختن قلمرو و حدود و صلاحیت علم مثل هر شیء دیگری از آغاز بسیار ضروری است، وگرنه دچار گمراهی خواهیم شد بدون اینکه صلاحیت رو تشخیص بدیم، حد و حدود رو تشخیص بدیم. و این اون چیزی است که فراموش کردنش بسیار خطرناکه. البته ما قبلا در مبحث پیچیدگی باز هم به این اشاره کردیم، حد و حدود و قلمرو علم رو، و در اینجا نیازی به تکرار نداره. اونجا اشاره هم کردیم که اگر ما این حد و حدودها رو در نظر نگیریم، از یک مهندس ممکن است که صلاحیت طبابت انتظار بکشیم و بعد مریض رو هم ببریم زیر دست یک کسی که مهندسی خونده، و یا اینکه بخواد مثلا با یک کالسکه بریم به سفر دریایی، در حالی که صلاحیت مسافرتی کالسکه در روی خشکی هست. البته اینها مثال‌های روشنی هستند، چون ساده و پیش پا افتادن در این مورد کسی اما و اگر نمی‌کنه. ولی اگر در نظر بگیریم که در زندگی هر روزمون چقدر با این اشکالات مواجهیم، یک کسی نظر میده در حد صلاحیتش نیست، از کسی تعریف میکنیم در حد صلاحیتش نیست، کسی رو بر مقامی میگمارن که در حد صلاحیتش نیست. تاریخ علم به خصوص در مورد خود علم اصلا تجربه های دردناک از این گونه بسیار داره. در همین قرن 19 گرایش نادرستی تحت عنوان علم زدگی، حالا بهش بگیم سیانسیسم، علمگرایی مفرط وجود داشت که بسیار هم قدرتمند بود. ساینتیسم یا علمگرایی. ساینتیسم یا علمگرایی دیدگاهی فلسفی است، دیدگاهی که روش‌های علوم طبیعی را برتر از تمامی روش‌های شناخت جهان می‌داند. ساینتیسم اصالت مطلق را به علم می‌دهد. این دیدگاه برای توضیح تمامی پهنه‌های فیزیکی، اجتماعی، فرهنگی و روانی تنها روش‌هایی را می‌پذیرد که در چارچوب تجربه و علم بگنجد. دانشنامه علم و مذهب در رابطه با علمگرایی می نویسد: اصول بازگو شده علمگرایی ممکن است شکل‌های بسیاری داشته و در بلند پروازی با یکدیگر متفاوت باشند، اما همه آنها یک فکر مشترک دارند، اینکه مرزهای علوم طبیعی باید به تمامی پهنه‌هایی که تاکنون زیر چتر علم نبوده‌اند گسترش یابد، تا جایی که آن پهنه‌ها نیز به عنوان بخشی از علم پنداشته شوند. به دیگر سخن، علم باید تنها داور شناخت همه چیز باشد. پروفسور تام سورل نیز درباره علمگرایی می نویسد: علمگرایی یا سیانتیسم یعنی دادن بهای بیش از اندازه به علوم طبیعی در برابر سایر رشته‌های فرهنگ و دانش. پس از واژگون شدن گاری سیاه و پوسیده دوران سده‌های میانه، چرخ‌های دانش و نوگرایی رنسانس در جاده اندیشه انسان چرخیدن آغاز کرد. در دوران سده‌های میانه، کلیسا با ترویج اندیشه اسکولاستیسم هر گونه بهره‌وری از علم برای شناخت پدیده‌ها و جهان را ممنوع کرده بود. پا گذاشتن بر پهنه دانش گناهی نابخشودنی بود
که تنها پاسخ آن هیمه‌های شعله‌ور آتش بود. اکنون در سده‌های 16 و 17 میلادی با فرو ریختن این دوران جهل و خرافات 1000 ساله در دافع از آن دیدگاه پوزیتیویسم یا تجربه گرایی دیدگاه حاکم شد. در کنار پوزیتیویسم و در همسویی با آن علمگرایی یا ساینتیسم نیز شکل گرفت. یک سده بعد در دوران روشنگری باز هم ساینتیسم رشد کرد و افکار خود را گسترش داد. این بینش تا آنجا پیش رفت که خود تبدیل به دیدگاهی فلسفی شد. دانشمندان و فلاسفه ساینتیسم این گونه استدلال می کردند که انسان برای رویارویی با گرسنگی می تواند با شیوه های علمی سطح کشاورزی را بالا برده غذای کافی به دست آورد. با شیوه های علم پزشکی می تواند بیماری ها را ریشه‌کن کند و برای بهبود سطح زندگی علم و دانش می تواند پهنه صنعت و فناوری را گسترده تر کند. پس خوشبختی انسان تنها در چارچوب بالا بردن سطح علم و دانش است. این گونه افکار ساینتیسم یا علمگرایی در جهان گسترش یافت. افکاری که حقیقت هر پدیده را تا جایی به رسمیت می‌شناسد که با کمیت‌ها، اندازه‌ها و پایه‌های علمی تعریف شود. علمگراها که نظیرش رو در پوزیتیویست‌ها اشاره کردیم تمایل داشتن دائما دم از علم بزنن، علمی نیست و فلان، و همه مسائل رو در محدوده علم حل بکنند که طبیعتاً در این محدوده نیک و بد و امثال هم نمی گنجید. برای همین مدعی شدن سرانجام که نیک و بدی وجود نداره، هرچه هست اعتباری و قراردادی است. ما برای خودمون اینطوری قرار دادیم، از کجا که واقعیت داشته باشه و اصالت داشته باشه. کمان که دیدی پوزیتیویست‌ها اون که خارج از تجربه بود، تجربه صحنه علمی، اصلا قبول نداشتن، ناشناختنی تلقی می‌کردن. و همینجا بود که در اوج خود علم به بتی تبدیل شد که مانع پیشرفت خود علم شد، خود علم زمین. کما اینکه بقایای این طرز تفکر هنوز هم باقی است و در ذهن بسیاری از ما موج میزنه. فکر میکنیم که با پیشرفت علم به خیلی از مسائلی که موضوع فلسفه هستند پاسخ داده خواهد شد و این به قول پلانک به اون میمونه که فکر بکنیم اگر خیلی سریعتر بدویم به سایمون خواهیم رسید. موقعی که نور از پشت اون میتابه، هرچی ما سریعتر بدویم اون هم با ما سریعتر حرکت خواهد کرد. البته هر مسئله‌ای که در چارچوب تجربه کردن و در معرض حواس قرار بگیره موضوع علم هست، ولی در ورای این نه. و اینجاست که بعضی اصرار دارند که مسائل غیر تجربی رو هم بکشونند پاشو به قلمرو علم و در همونجا گمراهی آغاز میشه. بی تردید فراموش نمی کنیم که هرچی علممون بالاتر بره مصالح و مقدمات نتیجه گیری های بهتر فلسفی رو داریم، دقیقا نظیر همین جریان تکامل. اما به این معنا نیست که دیگه از تبیین همونطور که صحبت کردیم بی نیاز میشیم و فلسفه ضرورت خودش رو از دست میده. همین مسئله خدا و ماده رو که اشاره هم کردیم در نظر بگیریم. گمان میکنن که علم میتونه بگه خدا هست یا نیست، در حالی که ما در اون مثال مجروح نشون دادیم هر چقدر هم جراحت رو زیر رو بکنین نمیشه گفت هدف این جراحت، هدف ایجاد این جراحت چی بوده و برای چی ایجاد شد. بنابراین ابداً موضوع علم نیست، هر که هم بگه اشتباه کرده. علم نمیتونه بگه که جهان وجود مساوی است ماده، یا اینکه بگه وجود در وجود خدایی هست و امثال اون. موضوع علم نیست، مگر اینکه اون تجربه کردنی باشه. در حالی که خب ما میدونیم توی همین آیه 143 سوره اعراف
موقعی که حضرت موسی به اصرار تقاضای دیدن خدا رو میکنه، پاسخ میشنوه که لن ترانی، هرگز مرا نخواهی دید. چرا؟ برای اینکه دیده شدنی نیستم. یا در سوره انعام چشمها او رو در نمیابند، برای که موضوع دریافت چشم نیست. گفتیم هرچی علم پیش بره البته پایه فلسفه رو غنی‌تر میکنه، پایه استنتاجات رو. کما اینکه هر چقدر ما مدرک و شاهد بیشتری داشته باشیم از تیرانداز یا کسی که در اینجا قدم میزنه، زودتر میتونیم تبیین بکنیم و به نتایجی برسیم. استنتاجات فلسفی هم همینطوری هستن. هرچی قنای علمی بیشتر باشه اینها پرمحتواتر، پرمغزتر خواهند بود. ولی چنان نیست که علم ما رو به کلی از فلسفه بی‌نیاز بکنه. اگر غیر از این بود گر و بحث‌های چندین هزار ساله بی جهت بود. خیلی ساده، مثل آبی که در 100 درجه میجوشه تجربهش میکردن و دعواها خاتمه میافت و موردی برای اختلاف باقی نمیموند. پس این از معیار اول علم، تجربی است. ملاک هم همینه. وقتی توی علم دعوا داشته باشیم، وقتی تجربه بشه دعوا حل میشه. ملاک یک شناخت علمی از غیر علمی تجربه است. تأکید علم بر جنبه کمی واقعیات. دوم، علم بر جنبه کمی واقعیات تأکید میکنه، یعنی با عدد و رقم حرف میزنه. یعنی به قول بازهم پلانک کمیات سنجش پذیر رو باشون سر و کار داره، سنجش و ارزیابی. بخوایم به زبون علمی بیان بکنیم، هوا سرد و گرم نمیگیم، میگیم چند درجه حرارت بالا یا چند درجه حرارت پایین صفر. بنابراین همین روال کمیت پذیر در همه مقولات علم به معنای دقیق کلمه صادق است. بیان علمی فاصله، وسعت، حجم، وزن، ارتفاع، سرعت، قدرت، روشنایی واحدهای کمی دارد. قدمت به هر طریقی خلاصه به زبون فرمول ها و اعداد بیان میشن، در حالی که زشتی و زیبایی، خوبی و بدی عدد و رقم نمیشناسن. بیان کمی نداره و بنابراین از قلمرو علم خارجه. حالا اینکه در مسیر علم هر چقدر که پیش میریم تأکید روی کمیت و روی فرمول ها زیادتر میشه. مثلا تب داشتن درجه حرارت مشخصی است، با درجات تپش قلب، با افزایش و کاهش های مشخصی در جریانات گردش خون بیان میشه. رنگ ها، علم سیاه و سفید و قرمز نمیشناسه، طول موج های مشخصی هست. بیان علمی استثمار با نرخ ارزش اضافی و امثال هم بیان میشه. و هر چقدر که میریم جلو اینها بیان ها یا مناسبت ها، نسبت ها و روابط فرموله تر و منظم تر پیدا میکنن. اتکای علم به فلسفه. نکته سوم اینه که بایستی توجه داشته باشیم که علم و شناخت‌های علمی جبراً به یک فلسفه اتکا دارند و به همین دلیل اون رو تحت عنوان جداگانه‌ای بررسی می‌کنیم. یعنی علم متکی به یک فلسفه است. منظور اینه که در از ساده ترین آزمایشی که می‌کنیم تا پیچیده ترین تجربه گری به هر حال پشتش یک تبیینی و یک فلسفه خوابیده، به نحوی که اگر اون فلسفه رو برداریم از پشت آزمایشمون، آزمایش پیش نخواهد رفت. ساختمان دانش بر ستونهای آزمایش و تجربه بنا گردیده و حرکت عقربه‌های زمان بلندای این ساختمان را بالا و بالاتر می‌برد.
هرچه ساختمان دانش بیشتر دل آسمان را شکافته و بلندتر گردد، ستونهای آزمایش و تجربه نیز قطورتر و مستحکمتر می گردد. برای نمونه، آب اگر در ارتفاع سطح دریا باشد و به آن حرارت بدهیم، در نقطه‌ای جوشیده و مولکول‌های آن از حالت مایع به حالت گاز، همان بخار آب تغییر شکل می‌دهند. برای اینکه بدانیم در چه درجه‌ای از حرارت این دگرگونی فیزیکی رخ داده، باید دماسنج را درون آب گذاشته دمای لحظه جوش را با آن بیابیم. این آزمایش نشان می‌دهد که آب در دمای 100 درجه سانتیگراد از نظر فیزیکی تغییر شکل داده به گاز یا بخار آب تبدیل می‌گردد. مهبانگ یک نظریه است، نظریه‌ای که به چگونگی پیدایش جهان پاسخ می‌دهد. بر اساس نظریه مهبانگ 13 میلیارد و 700 میلیون سال پیش جهان کنونی ما از ذره بسیار کوچکی به وجود آمد. ذره‌ای که از کوچکترین ذرات بنیادین کوچکتر بود. علم فیزیک به این حالت تکینگی میگوید. نظریه مهبانگ میگوید تکینگی باعث انفجار بزرگی شد، انفجاری که در لحظه پدیدار شدن دمایی برابر با 1 میلیارد درجه سانتیگراد به وجود آورد. در همان لحظات بود که ماده پدیدار شد، از جمله کوارک‌ها و فوتون‌ها. از طرف دیگر حاصل این انفجار به وجود آمدن تمامی ذرات بنیادین از همان ذره ابتدایی بود. همچنین نظریه مهبانگ میگوید که در همان لحظات آغازین بود که 4 نیروی اصلی پدیدار شدند: نیروی قوی، نیروی ضعیف، نیروی الکترومغناطیس و نیروی جاذبه. شگفتی نظریه مهبانگ دانشمندان را بران داشت که آن را در بوته آزمایش قرار دهند. اما چگونه؟ از دهه 1990 میلادی سازمان پژوهش‌های هسته‌ای اروپا سرن که در سوئیس قرار دارد، کشف راز لحظه‌های نخستین گیتی را آغاز کرد. 7000 دانشمند و فیزیکدان از 80 کشور به پیشرفت این کلان برنامه یاری می‌رساندند. برای آزمایش مهبانگ ساخت دستگاه بزرگ برخورد دهنده هادرونی یا LHC آغاز شد. کلان برنامه‌ای که اطلس نام گرفت و برای آن حدود 10 میلیارد دلار هزینه شد. به گفته دانشمندان، پیچیدگی کلان برنامه اطلس بیش از پیچیدگی نخستین برنامه فرود انسان بر ماه بود. تنها یکی از اجزای این دستگاه دالان دایری شکل 27 کیلومتری است. در برنامه اطلس این اهداف نگاشته شد: 1. بررسی نخستین لحظات آفرینش. 2. تولید و بررسی برخوردهای بنیادین در مهبانگ و یافتن منشأ جرم. 3. بررسی ماده تاریک. 4. بررسی ضد ماده. 5. بررسی سیاهچاله ها. پاییز 2010 دانشمندان مرکز سرن اعلام کردند آزمایش بازسازی مهبانگ با موفقیت انجام شد. حفره‌های سیاه بسیار ریز به وجود آمد و به سرعت نابود گشت. به گفته دانشمندان، انرژی آزاد شده در این آزمایش چنان بزرگ بود که پیش از این هیچگاه در هیچ آزمایشگاهی به وجود نیامده بود. درجه حرارتی که 1 میلیون بار
بیشتر از درجه حرارت مرکز خورشید، دمایی که در آن حتی ذرات تشکیل دهنده هسته اتم، پروتون ها و نوترون ها نیز ذوب شدند و ترکیبی ژل مانند از کوارک ها و گلوان ها به وجود آوردند، یعنی بنیادی ترین ذرات سازنده ماده، پدیده‌ای که پلاسمای کوارک گلوان نامیده می شود. دانشمندان اعلام کردند موفقیت این آزمایش به معنای آغاز عصری جدید در علم فیزیک است. این گونه نظریه مهبانگ مورد آزمایش قرار گرفت و درستی بسیاری از بخش‌های آن تجربه شد. یک پرسش: اما در پس تمامی این دستاوردهای علمی انسان پرسشی وجود دارد. آیا آزمایش‌های علمی از آزمایش پیچیده مهبانگ تا آزمایش ساده به دست آوردن نقطه جوش آب می تواند بدون زیر ساختی فلسفی باشد؟ آیا پشت این آزمایش‌های علمی فلسفه‌ای وجود ندارد؟ چه فلسفه‌ای پشتش خوابیده؟ حالا می‌بینیم. اول ما باید پذیرفته باشیم که آبی هست خارج از ذهن ما واقعیت داره. دوم بایستی پذیرفته باشیم که می شود این رو شناخت درجه جوشش رو، به نحوی که اگر معتقد نبودیم آبی خارج از ذهن هست یا میشه شناخت درجه جوشش رو، دست به آزمایش نمیزدیم. البته چون ساده است و پیش پا افتاده هیچ کسی انکارش نمیکنه. تو چیزای پیش پا افتاده اصلا کسی انکار نمیکنه که بریم مراحل جلوتر و پیچیده‌تر، اونجا خواهیم دید. برای اینکه میدونیم اینکه چیزی خارج از ذهن هست و میشود شناختش همون ارکان شناخت رئالیستی است، اعتقاد به واقعیت. ایدئالیسم این ارکان رو منکره، قبول نداره. اگر غیر از این بود این دو اردوگاه با این همه تضادهای سرسخت در مقابل هم چندین هزار سال صف نمی‌کشیدند. گوییم که الان به علت پیشرفت‌های علمی هیچ کس موقعی که بیاد آزمایش بکنه خیلی مسک به نظر میرسه، اول بخواد آب رو در 100 درجه میجوشه آزمایش بکنه، نمیاد بگه خب ابتدا من اعتقاد دارم که این خارج از ذهن هست و قابل شناسایی هم هست، حالا بسم الله. هیچ کسی این کار نمیکنه. اصلا توی علوم طبیعی، علومی که در خدمت افزایش تولید هستند، رفاه مادی بیشتری به انسان میدن، این دعوا دیگه منتفی شده، از صحنه تاریخ بیرون رفته، ولی میشه ادامش رو توی علوم اجتماعی دید، کمان که الان خواهیم دید. کمان که فیزیک و شیمی یا کیهان نوردی چه در کشورهای غربی و چه در کشورهای شرقی، علی رغم این که هر کدوم از این دوتا با دیدگاه‌ها و فلسفه‌های مختلفی عمل می‌کنند، پیشرفت‌هایی کردن که خیلی جاها هم یکسان هستند. وقتی سفینه‌هاشون رو می‌فرستن در یک نقطه با هم در فضای کیهان ملحق میشه، این نشانه این است که پشت همین آزمایشگری‌ها و این درجه علمشون به همون درجه به طور مساوی واقع بینی خوابیده. یعنی اهم از این که بگن یا نه، یعنی پشتش معتقد هستن که واقعیت خارج از ذهن هست که می شود شناختش، که فرمولهاش هم حالا این هاست. ولی بذارید نوبت علوم اجتماعی بشه، نوبت جامعه شناسی و روانشناسی و سیاست و اینها بشه، اون وقت میشه نتایج این تبیینات و فلسفه های مختلفی رو که از پشت تحقیقات علمی رو هدایت میکنه به وضوح و به روشنی دید. کما اینکه ما دیدیم وقتی معتقدیم این چیزی وجود داره که در حواس ما بگنجه، دستگاه فلسفی که مبتنی بر اینه، اصلش پایش در پیشرفت خودش سر راهش بی توجه خواهد بود و نادیده خواهد گرفت اون چیزهایی رو که فرض کنیم هستن ولی در معرض حواس نمیان، دیگه نمیتونه اون رو ببینه.
و این سبب محدودیت شناخت‌های علمیش میشه، خودش رو محدود میکنه. مثلا فرض کنید چیزی مثل پیامبری واقعیت داشته باشه و این انبیا در حرفاشون صادق باشند که به رسالت آمدند. حالا اگر من بیام با دید ماتریالیستی به قضیه نگاه کنم، فرض کردیم حرفشون درسته، این واقعیت رو نمیبینم. با فلسفه ماتریالیستی وقتی نگاه کنم این واقعیت رو نمیبینم. در نتیجه موقع تجزیه تحلیل اسلام میفتم به مسئله زیربنا و روبنا و تلاش خواهم کرد که اسلام رو جا بدم در زیربناها و زیرساختهای اقتصادی زمان خودش که اگر واقعیت غیر از این باشه خودم رو به خطا انداختم. همچنان که دیدیم ماتریالیست های مکانیست که جهان رو جز از دریچه فیزیک و شیمی و قوانین اون نمیدیدن قادر به شناخت حیات نبودن و اون آمید مصنوعی بوشلی که صحبتشو کردیم با اون پاهای کاذبش رو زنده تلقی میکردن. خب خودشون رو به خطا انداختن. خطاکاری هایی که حالا خواهیم دید در علوم اجتماعی به اوج خودش میرسه.